بسم الله الرحمن الرحیم. ما چیزی به نام سود پول نداریم، بر همین اساس که ربا حرامه. اگر میخوایم پولمون رو در بانک بگذاریم و از اون استفاده کنیم، باید قرارداد مضاربه امضا کنیم. بانک هم نمیتونه یه کاغذ بذاره جلو شخص و یه امضا بگیره، باید تفهیم کنه، بفهماند به مشتری که قرارداد ما قرارداد مضاربه هست. مضاربه اینه که پول از ما، کار از بانک. اون وقت کار کنن کسانی که در بانک هستن، این پول رو سرمایه گذاری میکنن، زراعت میکنن، تجارت میکنن. ما بین خودمون و بانک این رو بر حسب قرارداد و رضایت طرفین امضا میکنیم، این اشکالی نداره. یا قرارداد وکالت، یعنی ما به بانک وکالت میدیم روی پول ما کار کنه، بر حسب توافقمون مقداری هم به ما بده. پس قرارداد یا باید مضاربه باشه یا وکالت باشد، یکی از عقود اسلامی باشه و باید تفهیم بشه به مشتری. سوال: اگر ما با بانک قرارداد مضاربه بستیم ولی نمیدونیم اونا کار میکنن روی این پول یا فقط پول رو همونجا گذاشتن و سودش رو به ما میدن، اگه شک کنیم تکلیف چیست؟ جواب: از اونجایی که اونها مسلمانن و باید کار مسلمان رو حمله بر صحت کنیم، بنا میگذاریم که انشاءالله روی این پول کار کرده ان و سود حاصل شده رو دارن به ما میدن، مگر اون که خلافش ثابت شود. خداوند همه ما را توفیق بندگی و ادب بندگی عنایت فرماید. هدیه به آستان مقدس امام زمان و حضرت معصوم سلام الله علیهما و برای پیروزی مدافعین حرم اجماعا صلوات بفرستید.